در سومین ماه اعتصاب غزا در لیبرتی و 5 کشور دیگر جهان. فراخوان 263400 تن از شخصیت‌های سیاسی و سندیکایی و مردمی از 14 کشور عربی شامل مصر، اردن، مراکش، عربستان، لبنان، سوریه، تونس، بحرین، لیبی، فلسطین، الجزایر، کویت، یمن و امارات متحده عربی به آزادی هرچه سریع‌تر 7 گروگان اشرفی. امضا کنندگان شامل 1021 نویسنده و خبرنگار، 2415 حقوقدان، 145 استاد دانشگاه، 1461 پزشک و 2481 مهندس و 21 مقام محلی و 193 مسئول حزب و سازمان حقوق بشری از سازمان ملل و دولت آمریکا خواستند که به مسئولیت خود عمل کنند و به التزامات و تعهدات خود برای تضمین امنیت ساکنان کمپ لیبرتی پایبند باشند و مالکی را وادار به آزادی فوری گروگانها کنند. روزنامه الدستور چاپ اردن. ده ها هزار تن از شخصیت های سیاسی و سندیکایی و مردمی در 14 کشور عربی خواستار آزادی هرچه سریع‌تر 7 گروگان ربوده شده از کمپ اشرف گردیدند که در زندان‌های عراق نگهداری می‌شوند. امضا کنندگان تأکید کردند که یک تحقیق بین‌المللی در مورد جنایت اول سپتامبر در اشرف باید صورت گیرد و خواستار محاکمه عاملان این جنایت شدند. در سومین ماه اعتصاب غزای مجاهدان ساکن لیبرتی و ایرانیان هوادار مقاومت ایران در 5 کشور دیگر جهان برای آزادی 7 گروگان اشرفی و تأمین امنیت برای ساکنان کمپ لیبرتی، حال تعداد قابل توجهی از اعتصاب غزا کنندگان به شدت وخیم و در حال نزدیک شدن به نقطه برگشت ناپذیر است، امری که نگرانی بین المللی را برانگیخته است. همراه با کارزار بین المللی در همبستگی با اعتصاب غذا کنندگان و فراخوان به آزادی هرچه سریع‌تر 7 گروگان ربوده شده از اشرف در جنایت وحشیانه مالکی در حمله به این کمپ در اول سپتامبر گذشته، که همراه با قتل عام 52 تن از مجاهدان ساکن اشرف بود، 263400 تن از شخصیت‌های سیاسی و سندیکایی و مردمی از 14 کشور عربی خواستار آزادی هرچه سریع‌تر گروگان‌ها به عنوان اولین اولویت اعتصاب غذا کنندگان گردیدند. امضا کنندگان این بیانیه از کشورهای مصر، اردن، مراکش، عربستان، لبنان، سوریه، تونس، بحرین، لیبی، فلسطین، الجزایر، کویت، یمن و امارات متحده عربی با امضای بیانیه ها و ارسال نامه های جداگانه خطاب به دبیر کل ملل متحد خواستار آزادی هرچه سریع‌تر گروگان ها به عنوان اولین اولویت اعتصاب غزا کنندگان گردیدند. در این نامه ها و بیانیه ها با اشاره به سکوت و بیعملی در قبال جنایاتی که در حق ساکنان کمپ های اشرف و لیبرتی شده از سازمان ملل و دولت آمریکا خواسته شده که به مسئولیت خود عمل کنند و به التزامات و تعهدات خود برای تضمین امنیت ساکنان کمپ لیبرتی پایبند باشند. امضا کنندگان این نامه ها و بیانیه ها با هشدار نسبت به تهدیداتی که متوجه جان بیش از 3000 پناهنده در کمپ لیبرتی است، خواستار تحقق موارد زیر شدند. 1. آزادی فوری 7 گروگانی که در اشرف ربوده شده و در دست نیروهای عراقی هستند. 2. انجام یک تحقیق بین المللی و بی‌طرف در مورد کشتار اول سپتامبر در اشرف.
سازمان‌ها و انجمن‌های حمایت کننده این بیانیه عبارتند از اتحادیه وکلا برای پژوهش‌های قانونی و دموکراتیک مصر، شبکه اقلیمی برای رشد دموکراسی و حقوق بشر، هیئت لبنانی مبارزه با خشونت علیه زنان، ائتلاف آزادی‌ها برای سازمان‌های مجتمع مدنی مصر، سازمان عربی برای اصلاح جنایی مصر، جمعیت آزادی برای دفاع از آزادی اردن، جمعیت بحرینی دیدبان حقوق بشر، جمعیت دفاع عربی مصر، جمعیت دفاع از حقوق بشر سوریه، جمعیت دانشجویان مغربی برای حقوق بشر، جمعیت وکلا برای دفاع از قوانین بین المللی اردن، جمعیت یاری مظلومین اردن، جنبش دموکراسی و آزادی ها اردن، جنبش دفاع از آزادگان لیبرتی و اشرف کویت، جنبش آزادگان برای دفاع از مظلومین اردن، حزب اصلاح و رشد مصر، کمیته دانشجویان عرب برای دفاع از اشرف سوریه، کمیته شرفای بحرینی برای یاری اشرف، شورای همبستگی بین خلقها سوریه، مرکز پژوهش‌ها و حقوق بشر فجر جدید مصر، جنبش مردم کردستان سوریه، سازمان آزادی سوریه، انجمن دفاع از حقوق بشر تونس، مرکز آزادگان برای تحقیق اسرا، گروه حقوق بشر امازیغی مغرب، جمعیت روشنفکران مغربی، انجمن برنامه ریزی برای رشد فرهنگی و اجتماعی فلسطین، جمعیت آزادگان شمال آفریقا لیبی، انجمن تونسی کمک به پناهندگان اشرفی، انجمن حقوق بشر ژنو مراکش، انجمن همبستگی با مردم ایران اردن، انجمن جوانان مغرب برای کمک به ساکنان لیبرتی.